این زبان تاجیکی ای پایان ای ایران ای فارس بالا نامد، اینجا اونجا رفت. فهمیدید؟ برعکس زبان فارسی تاجیکی شروع اونجا در خود ایران حالی همون دیگر شد، معنی خودش معنی پاکی خودش گم کرد. درجه ای زبانی که هست که افغان میگن زبان دری از زبان تازه تر، دری با نزدیک، دری با زبان تاجیکی نزدیک، خیلی زبان درباری گوید که همین زبان تاجیکی در پیشم یا اگر که تمام حاکمیت سیاسی در دست رهبران و حکمرانان بیگانه ترک مغول هم میشد، همه زبان دولتی زبان تاجیکی بود. زبان دولتی یعنی مدنیت مادی و معنوی در آسیا نونه این مدنیت تاجیکی بود.